سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من پریسام، یه دختر 23 ساله که انگاری از بد تولد روی پیشونیش اقبال سیاه شک شده بود. تک فرزنده یه خانواده 3 نفره که البته خیلی زود خوشبختیمون دوام نیاورد و از هم جدا شدیم. چون پدر و مادرم اختلاف طبقاتی زیادی با هم داشتن و مادرم یکی از خانواده‌های اسم و رسمدار شهر بود و پدرم جز یکی از خانواده‌های معمولی همون شهر، خیلی زود تو دوران دانشجویی و همکلاسی با هم آشنا شده بودن. این آشناییشون باعث شده بود که این شکاف بینشون پر بشه و به چشم نیاد. نمیدونم، شاید خیلی جوان بودن و یه جورایی خیلی عاقلانه تصمیم نگرفته بودن، ولی برای رسیدن به هم جلوی همه وایساده بودن و بعد از کلی تلاش تونسته بودن به هم برسن. تصمیمشون برای بچه دار شدن همون اول زندگی صورت گرفته بود. زندگیشون خیلی خوب بود و دوتایشون برای زندگی تلاش میکردن. اما چند روزی بعد از به دنیا اومدن من، فیل مادرم یاد هندوستان کرد و چند تا از همکلاسیاش که برای ادامه تحصیل تصمیم گرفته بودن به خارج از کشور برن و درس بخونن به مادرم گفته بودن. حالا مادر منم هوایی شده بود. حالا دیگه دائم به پدرم فشار می آورد که حالا که قرار من درسم و ادامه بدم، بیا ما هم به همین کار رو انجام بدیم و با هم به خارج از کشور بریم. ولی بابام باهاش مخالفت کرده بود و گفته بود که خونه و زندگیشو ول نمیکنه و به یک کشور غریب بره. همین ماجرا باعث شده بود که اختلاف و درگیری بینشون به وجود بیاد و عشق بینشون هر روز کمتر و کمتر از قبل بشه. انگاری گرد و باد اومده بود و همه اون زندگی رو از هم متلاشی کرده بود. خانواده طرف مادرم عین گربه‌ای که گوش دستش رسیده باشه تا متوجه اختلاف بین مامان و بابا شده بودن، پشت مامانو گرفته بودن و در نهایت خیلی زود موفق شده بودن که اونا رو از هم جدا کنن. اون موقع که مامان و بابا از هم جدا شدن، من هنوز 1 سالم هم نشده بود و تصویری از مادر و مهر مادری توی ذهنم نبود. بعد از همه این اتفاقا بابام که دل خوشی از مامانم نداشت، تمام عکسایی که از مادرم به جا مونده بود رو از بین برده بود. نمیدونم به خاطر شکستن دلش این کار رو کرده بود یا به خاطر اینکه من هیچ وقت هیچ عکسی از مادرم نداشته باشم و هیچ چهره‌ای ازش تو ذهنم نمونه که بعدها بخوام بشناسمش و به طرف مادرم برم. مامانم بعد از جدایی از بابام خیلی زود کاراشو راست و ریز کرد و با حمایت بابا بزرگ راهی خارج از کشور شده بود. از اونجایی که من خیلی کوچیک بودم و نیاز به حمایت داشتم که دائم باید کسی کنارم میمون تا کارامو انجام بده و ازم مواظبت کنه، بابام تصمیم گرفته بود که منو به مامان بزرگم بسپره. خودشم به هم اصلا اهمیت نمیداد و اصلا هیچ حمایت عاطفی از طرفش نداشتم. فقط ماه به ماه یه مبلغ پول برام واریز میکرد. خونه مامان بزرگ اصلا جای خوبی برای من نبود. همیشه شلوغ و پر سر و صدا بود. مدام عمه ها و عموهام با خانواده هاشون می اومدن و می رفتن و هیچ آرامشی نداشتم. توی اون خونه نه تنها نمیتونستی آرامش رو حس کنی، بلکه هیچ امنیتی هم نداشتم. خیلی دلم میخواست که به پدرم بگم دلم میخواد برم و با خودی زندگی کنم، ولی خب راستش جرأتش رو نداشتم. پدرم خیلی زود عصبانی میشد و منم چون آدم ترسویی بودم دلم نمیخواست که حتی سرم داد بزنه، چه برسه بخواد منو کتک بزنه. مادر بزرگم هم مدام تو سرم غر میزد و به هم میگفت منو هیچ کس نمیخواد و یه جورایی اضافیم. شنیدن این حرفا از مادر بزرگم
خیلی بهم آسیب میزد. چند باریم که ازش خواستم با هم اینطوری حرف نزنه چپ چپ نگام میکرد و میگفت آره دیگه، خوشی زیر دلت زده، هرچی خواستی برات فراهم بوده، بایدم پرروگری کنی. ای دختره چی سفید، باید اینطوری تو صورت من نگاه کنی و حرف بزنی؟ واقعا برام همه چیز فراهم بود، ولی به اندازه اون عشق و محبتی که بهش نیاز داشتم نبود. همیشه با دیدن نحوه های دیگه مامان بزرگ ناراحت می شدم و حسرت زندگیشونو می خوردم. اونا تو بغل مامان و باباشون بودن و قلب من مثل یه خاکستر بود که زیر و روش می کردن. هر موقع که می دیدمشون با مقایسه اونا با خودم جیگرم پاره پاره می شد. ولی کاری از دستم بر نمی اومد. وضعیت تحصیلی خوبی داشتم، چون معمولاً خودم رو به درس و مشقام مشغول می کردم که کمتر تو فکر کم بودم باشم. ولی خب همون مدرسم به اندازه خودش برام آزار دهنده بود. وقتی که مامانای دوستام می اومدن دنبال دختراشون، کوله هاشون رو ازشون می گرفتن و اونا رو می بوسیدن و من مجبور بودم که خودم تا خونه تنها برگردم. توی راه کلی قصه می خوردم و گریه می کردم. سالها اوضاع من به همین منوال گذشت، تا اینکه یه روز خیلی تصادفی وقتی که مامان بزرگ و بابا با هم حرف می زدن یه چیزایی ازشون شنیدم. بابا داشت به مامان بزرگ می گفت که مامانم بعد از سالها از خارج از کشور برگشته و اینجا مشغول به کار شده. پشت در آروم و بی صدا وایساده بودم و به حرفاشون با دقت گوش می دادم. مامان بزرگ از بابا راجع به این که مامانم چی کار میکنه و کجا مشغول کاره پرسید. بابامم آدرسشو به مامان بزرگ داد. من فکر میکردم که چرا مامان بزرگم تأکید داره که شغل و آدرس مامانمو بدونه. اما اون روز چون سالها بود که فشار روحی زیادی روم بود، ترجیح دادم به اون آدرسی که بابا به مامان بزرگ داد برم و مامانمو ببینم. بهش بگم که سالهاست منو رها کرده و رفته و حتی من نمیدونم که اون چه شکلیه. چند روز بعد تصمیم گرفتم که برم و مامانو پیدا کنم. بابام اون روز گفته بود که مامان بعد از ظهرها توی آموزشگاه کار میکنه. منم به همون آموزشگاه رفتم. به محض رسیدن به اونجا یکسره به اتاق مدیریت رفتم. بعدم اسم و فامیل مامانم رو گفتم و به مدیر آموزشگاه گفتم دلم میخواد این خانم رو ببینم. ولی مدیر گفت الان تا 2 ساعت دیگه کلاس داره و باید منتظرش بمونم. تو دلم تب و تابی افتاده بود که اصلاً نمیتونستم روی پاهام بایستم. رفتم تو حیاط و روی نیمکت نشستم و منتظرش موندم. بعد از 2 ساعتی که منتظر بودم یهو شنیدم که خانومی صدام کرد. برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. با دیدنش انگاری بغض چند سالم ترکید. پریدم و بغلش کردم. همونطور که بلند بلند و از اعماق قلبم اشک میریختم بهش گفتم که دخترشم. خیلی از لحاظ روحی داغونم. وقتی که بغلش کردم گرمای بدنش برام مثل یه سرپناهی بود که انگاری توی طوفان شدید پیدا کرده بودم و به هیچ وجه نمیخواستم که از دستش بدم. خیلی دلم پر بود. به خاطر همین سر شکایت رو باز کردم و ازش پرسیدم که چرا منو تنها گذاشته و ولم کرده. اونم فقط خودشو توجیه میکرد و دلایل بیارزش میآورد که شاید برای خودش قابل قبول بود، ولی برای من هیچ دلیلی قابل قبول نبود. آدمی که تصمیم گرفته بود با اختیار و خواست خودش یه انسانی رو به این دنیا بیاره باید مسئولیت نگهداریش رو هم به عهده می گرفت. دائم می گفت
من برای رسیدن به موفقیت مجبور بودم که برم. این پدرت بود که منو همراهی نکرد. بعدم همه چیز رو انداخت گردن پدرم که اون باعث شده که همه چیز خراب بشه. من اون روز خیلی از نظر روحی خالی و داغون بودم. تصمیم گرفته بودم که از همه کس و همه چیز ببرم و برم و بهش التماس کنم که اجازه بده تا باهاش زندگی کنم. انتظار داشتم که مادرم حالا که منو سالها تنها گذاشته و اینقدر به روح و روانم آسیب زده بدون هیچ مکث و دلیلی حرفمو قبول کنه. ولی با کمال ناباوری یکم فکر کرد و گفت باید در مورد این موضوع چند روزی بهش فرصت بدم تا فکر کنه و تصمیم نهایی رو بگیره. منم خیلی ناامید به خونه مامان بزرگ برگشتم و هیچ حرفی نزدم تا اونا متوجه نشن که من رفتم و مادرم رو دیدم. چند روزی که گذشت یه روز مامانم زنگ زد و گفت من حسابی فکر کردم و تصمیم خودم رو گرفتم. میخوام اشتباهات این چند سالم رو جبران کنم و نقش مادریم رو ایفا کنم. بعدم گفت میتونم برم و باهاش زندگی کنم. منم که دیگه به خواسته دلم رسیده بودم اومدم و همه جریان رو برای مامان بزرگ و بابام تعریف کردم. ولی بابام کلی کتکم زد و بهم بد و بیراه گفت. بابام میگفت لیاقتت همونه که بری و با زنی زندگی کنی که تو اوج کودکی تو رو رها کرد و بدون هیچ حس مادری سالها حتی ازت خبری نگرفت. ولی خب راستش هیچی دیگه برای من مهم نبود و فقط دلم میخواست برم و با مادرم و در کنار اون زندگی کنم. دلم میخواست از اون خونه شلوغ و بی در و پیکر نجات پیدا کنم. دلم میخواست وقتی که از مدرسه تعطیل میشم مادرم بیاد دنبالم و کولم و دستش بگیره و دستم رو توی دستاش بگیره و با هم توی پیاده رو قدم بزنیم تا به خونه برگردیم. دلم میخواست فریاد بزنم و به همه همکلاسیام بگم که منم مامان دارم و مامانم میاد و کولم و بر میداره و با هم قدم زنان به خونه برمیگردیم. فقط همین حرفا برام مهم بود. اون روز وسایلم رو جمع کردم و به خونه مامانم رفتم. حالا دیگه رسما زندگی تازه من با مامانم شروع شده بود و من موفق شده بودم که با مامانم و در کنار مادرم زندگی کنم. اون روزا دیگه داشتم طعم خوشبختی رو میچشیدم. ولی انگار روزگار نمیخواست که طعم خوش زندگی رو به من نشون بده. یه روز که با مامانم تو خونه نشسته بودم دیدم که یکی اومد و تمام نقاشی های قشنگی که برای زندگیم کشیده بودم و خراب کرد. مخرب زندگی منم همون مردی بود که خواستگار مادرم بود. یکی از همکارای آموزشگاه که مرد خوب و خانواده داری بود که از نظر مامانم فرهنگ و جایگاه اجتماعی خیلی بالایی داشت اومده بود خواستگاریش. 3-4 باری که اومدن و رفتن خیلی زود با هم قرار گذاشتن که ازدواج کنن. ولی حامد برای مامانم شرط گذاشت که من حق ندارم تو خونه مامانم و در کنار اونا زندگی کنم. تمام دنیا روی سرم آوار شد. حالا نمیدونستم باید چی کار کنم. برای دومین بار داشتم پناهگاهی رو که با 1000 آمال و آرزو ساخته بودم خرابه میدیدم. آره، مامانم برای دومین بار منو کنار گذاشت و دست رد به من زد تا زندگی خودش رو با شوهر جدیدش بسازه. اون روز دست از پا درازتر و با کوله باری از غم و سرشکستگی مجبور بودم که به همون خونه قبلی برگردم. مامان بزرگ و بابا حسابی به هم سرکوب می زدن و سرزنشم می کردن. حالا دیگه وضعم از قبلم بدتر شده بود.
بابام بی‌اعتناتر شده بود و مامان بزرگ دائم به هم سرکوب میزد. منم پیش خودم فکر میکردم که ای کاش مامانم هیچ وقت بر نمیگشت و من نمیدیدمش. مامانم 2 بار منو ول کرد و رفت تا به هدفهاش برسه. حالا دیگه من یه نوجوان شدم که به سن ازدواج رسیدم، ولی خب انقدر وضعیت روحی و خانوادگی آشفته‌ای دارم که هیچ کس راضی نمیشه با دختری که تو این موقعیت روحی و اجتماعی و بچه طلاق ازدواج کنه. انقدر خسته و افسردم که هیچ وقت فکر زندگی خوب و آروم رو نمی کنم. هیچ وقت پدر و مادرم رو نمی بخشم که با من و زندگی و سرنوشتم اینطور برخورد کردن. اما از خدا میخوام که به قلب یخزده و سردم گرما ببخشه و حالم رو بهتر کنه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. مرسی که با لایک و کامنت کردن از ما حمایت میکنین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین، از طریق همین ویدیو زنگوله کنار رو فعال کنین تا جزء اولین کسایی باشین که با گذاشتن ویدیو به شما اطلاع داده می شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما را به خدا می سپارم.